اگه از دنبوری استفاده میکنید سعی کنید ماهی یه بار سرشله دنبوری رو تمیز کنید. کاری هم نداره، سرپیچش رو در واقع سرشله رو باز میکنید، میرسید به نازل اصلی. اینم رزوه‌ایه، بازش میکنید. حالا با بنزین کهنه یا با تینر تمیز میکنید. داخلش هم با مفتول مسی میتونید تمیز بکنید. دوباره اینو میبندید. این باعث میشه که سرشله دنبوریتون هیچ وقت دوده نزنه، جرم نگیره و همیشه یه شعله بسیار عالی از دنبوریتون داشته باشید. نگاه کنید، بسیار ظریف، دقیقاً مثل نیش ماره. بعید میدونم حتی با اسمیت شما به یه همچین شعله‌ای برسید. ببینید سرشله تمیز باشه، همیشه شعله ببینید آبی عالی.